از آن خیلی خیلی خوش آمدی. امروز موضوعی که میخوام صحبت کنیم با هم دیگر یوحنا بخش 18 آیه 28 تا 40. حقیقت چیست؟ اکوی که زیاد مزاجه. What is the truth؟ ممکنه لطف کنید سر پا بیستیم این آیات رو با هم بخونیم. حدود 28 تا 40 میشه چه 12 تا آیه با هم میتونیم این کار بکنیم فکر کنم. اوکی؟ شروع کنیم. عیسی را از نزد قیفا به کاخ فرماندار بردند. سرگاه بود، آنان خود وارد کاخ نشدند تا نجس نشوند و بتوانند پسخ را بخورند. پس پیلاطس نزد ایشان بیرون آمد و پرسید این مرد را به چه جرمی متهم می‌کنید؟ جواب دادند گفتند اگر مجرم نبود به تو تسلیمش نمی‌کردیم. پیلاطس به ایشان گفت شما خود او را ببرید و بنا بر شریعت خویش محاکمه کنید. یهودیان گفتند ما اجازه اعدام کسی رو نداریم. بدین سان گفته عیسی در مورد چگونگی مرگی که در انتظارش بود به حقیقت می‌پیوست. پس پیلاطس به کاخ بازگشت و عیسی را فرا خواند و او گفت آیا تو پادشاه یهودی؟ عیسی پاسخ داد آیا این را تو خود میگویی یا دیگران درباره من به تو گفتند؟ پیلاطس پاسخ داد مگر من یهودیم؟ قوم خودت و سران کاهنان تو را به من تسلیم کردند. چه کرده ای؟ عیسی پاسخ داد پادشاهی من از این جهان نیست. اگر پادشاهی من از این جهان بود خادمان من می جنگیدند تا به دست یهودیان گرفتار نیفتم. اما پادشاهی من از این جهان نیست. پیلاطس از او پرسید پس تو پادشاهی؟ عیسی پاسخ داد تو خود میگویی که من پادشاهم. من از این رو زاده شدم و از این رو به جهان آمدم تا بر حقیقت شهادت دهم. پس هر کس که به حقیقت تعلق دارد به ندای من گوش فرا می‌دهد. پیلاطس پرسید حقیقت چیست؟ چون این را گفت باز نزد یهودیان بیرون رفت و به آنها گفت من هیچ سببی برای محکوم کردن او نیافتم. اما شما را رسمی هست که در عید پسخ یک زندانی را برایتان آزاد کنم. آیا می‌خواهید پادشاه یهود را آزاد کنم؟ آنها در پاسخ فریاد سر دادند او را نه بلکه بارنباس را آزاد کن. اما بارنباس راهزن بود. راحت بشی بفهمید بنشینی. خداوند عیسی مسیح واقعا سپاسگزاریم که یکایی که ما رو خواندی امروز اینجا آمدیم. خداوند میدونیم روز یک شنبه است، یک شنبه بعد از ظهر خیلی عزیزان فقط یک روز تعطیلی دارن ولی امروز آمدیم. خداوند واقعا وقت رو گذاشتیم که با تو باشیم، تو رو با هم دیگر باشیم، یکدیگر رو ملاقات کنیم، کلام تو رو دریافت کنیم. و میدونیم خداوند هر زمانی که به تو احترام میذاریم، به کلام تو احترام میذاریم، به وجود تو احترام میذاریم، به یکدیگر و همبستگی یکدیگر احترام میذاریم، خداوند تو هم همینطور برای ما برکت مخصوصی خواهی داشت. گرچه ما انتظار داریم برکاتی که تو عطا میکنی ببینیم و فوراً انجام شه، ولی خداوند چیزهایی هستش که در زندگی ما شاید به نظر نمیاد ولی تو هستی که هدایت میکنی و واقعا سپاسگزاریم. امروز کلامت رو باز کن خداوند بتونیم دریافت کنیم، واقعا یه مقداری به تو نزدیکتر شیم، تو رو در وجودمون حس کنیم و همچنین امروز ساعتی که اینجا هستیم ساعت رو برکت بده، مشارکت رو برکت بده که بتونیم خداوند بیشتر همدیگر رو بشناسیم و محبت الهی تو در میان ما بیشتر و بیشتر جریان پیدا کنه. همه رو به نام قدوس عیسی مسیح می‌طلبم. آمین. خب همونطور که متوجه شدین آیاتی که خوندیم، بعد یوحنا بخش 18 آیه 28 دوباره این آیات رو آیه به آیه یا چند آیه به چند آیه با هم مطالعه خواهیم کرد. عیسی را از نزد قیفا به کاخ
فرماندار بردن، سحرگاه بود، آنان خود وارد کاخ نشدند تا نجس نشوند و بتوانند پسخ را بخورند. الان پسخ یا پس اوور زمانی است که خدا یهودیان را از مصر چه از دریای سرخ به اون طرف آورد و در یه روز از یهودیان خواستش که بره رو ذبح کنن، خونش رو قربانی کنه و خونش رو بالای در و دوتا پست سایل این بر اون برش بمالن و اینکه فرشته که رد میشه، چون معنا بود که آخرین بلایی که سر 12مین بلایی که سر مصریان می آمد که نوزاد کسی که تمام خانواده خدا از بین ببره. پس بنابراین گفت اگر از اینجا رد شه متوجه میشه شما به خدا تعلق داریم و اون خونه‌ای که این خون پاچیده شده به در، بنابراین فرشته خدا از اون رد خواهد شد. این مقدار بیشتر با هم در موقعی که سال نو عید پاک خواهد بود، این مقدار با هم بیشتر صحبت خواهم کرد. این به طور خلاصه، ولی اینا یک رسمی بود که این یک غذاهای مخصوصی برای پسخ بخورن که پسوور، که دقیقا همون روزی هم که روزی بودش که اونا جشن میگیرن، همون روزی هستش که عیسی مسیح چی از مردگان برمیخیزه، چون روزی یک شنبه هستش. در هر صورت حالا اینا میترسیدن وارد کاخ بشن. چرا؟ مثلا ممکنه لباسشون بگیره به یه جایی که مثلا میگفتن که نجسن چون پاک کردن، غسل کردن، هرچی هستن، اگه به یه جایی بخوری، یا دیدیم بعضی آقایون ما عادت داریم دیگه دست نمیدن، میدونستن با خانم اگه دست بدن مثلا نجس بشن. آیا نجسی به دست از کجا شروع شده؟ از داخل شروع شده. اونا قبل از اینکه وارد اینجا بشن نجس هستن از نظر خدا، ولی خودشون قوانینی درست کردن که مثلا ما باش بیشتر آشنا هستیم که آقا نجسه، اینجا نرو، اون کارو نکن، اینجا نخور، اونجا نپر، نرقص، نمیدونم چیکار کنم میمیرم. اگه اینجا بری خدا کمرت میزنه، استغفرالله بگو، فلان بگو، ولی میتونی مثلا یه صندوقی بندازی، یه پولی، یه کاری بکنی، میتونی بخریش. درست سر خدا رو مثلا به ما یاد میدن سر خدا رو چیه کلاه بذاریم. متوجه هستی؟ خدا اینقدر سرش کوچه است که ما میتونیم کلاه دنیوی رو بذاریم سر خدا. ولی در هر صورت اینو هممون میدونیم. اینا هم از این میترسیدن که نجس بشن. و عیسی مسیح با آیات زیادی رو از کلام خدا هستش جواب تمام آیات خود کلام خدا بهتر میده. متی بخش 23 آیه 24 تا 26 میگه، عیسی مسیح میگه ای راهنمایان کوه، شما پشه را صافی میکنید اما شتر را فرو میبرید. میگه چیز کوچولویی که اصلا معنی نداره، درسته نجس میشه، اما اینقدر بهش اهمیت میدین، ولی یه شتر، یعنی مسائل بزرگتر که در قلباتون هستش، مثل شتر میبرید. عیسی مسیح همیشه یادتونه میگه یک کسی که به یک کسی نگاه کرد در حال حاضر زنا کرده. این نیستش که آقا حالا دیگه همه باید کور شن، درسته؟ یا دستشو اگه یکی نمیدونم خطاگر دستشو بزنن. عیسی مسیح همه چی رو مهم مسئله رو خیلی بزرگتر نشون میده، ولی چیزایی که معنی نداره متوجه هستین. اینقدر میگیم چقدر به این چیزای کوچولو چسبیده، این چیزای بزرگو فراموش کرد. که بشر هم همینطوره، ما همه چی رو ترتمیز میکنه، همه کار حاضریم تو این دنیا، نه که بخوام ما بشر انجام بده. مخصوصا خدا رو شکر ما مجبور نیستیم زیاد از حد کنیم، چرا باید تمیز باشه، باید مرتب باشه، ولی بیش از حد اهمیت داره. مخصوصا کشورهایی که نگاه بکنین از مسیحی نیستن، مسیح ایمان ندارن به عیسی مسیح، هر جای دنیا میرین که نگاه کنیم به ظاهرشون بیشتر اهمیت میدن تا درونشون. همش مواظبن، این چی فکر میکنه، اون چی میخواد، اون چی میپوشه، این چی فلان میشه، متوجه هستین. ولی تشریف میبرید کشورهایی که نگاه میکنین هستش مثل اینجا، انقدر ملت واقعا به ظاهرشون اهمیت نمیدن. کاش که به داخلشون هم میدادن، همبرگرها رو نمیخوردن، ولی منظورم از نظر شکمی نیست، ولی حداقل در میان ایمانداران میدونیم. این راهنمای کور شما پشپسون. ای
بر شما که علمای دین، عیسی مسیح ببین چی به اینا گفت. ای علمای دین، فریسیان ریاکار، شما بیرون پیاله رو و بشقاب رو پاک میکنید اما درون آن مملو از طمع و ناپرهیزی است. ای فریسی کور، نخست درون پیاله رو و بشقاب رو پاک کن که بیرونش هم اتوماتیک پاک میشه. مثل که ظرف میشوریم ما چیکار میکنیم؟ اول توشی میشوریم، یه دست هم بیرونش میکشیم، توش جینگ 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 میشوریم، مواظب فلان بیرونش هم میکشیم، حالا بیرونش یه زم لکه داره، خب دکه آب داشته باشه، متوجه هستید؟ ولی اصلش در داخله و اینم صحبت باز پیاله نمیکنه. چیه؟ داخل این پیاله هستش که احتیاج داره درون ما پاک بشه. مرقس آیه 7 آیه 17 تا 22 باز ادامه میده. پس آنکه جماعت را ترک گفت به خانه در آمد، شاگردانش معنی مثل را از او پرسیدند، گفتند آیا شما نیز درک نمی کنید؟ آیا نمی دانید آنچه از بیرون به آدمی داخل می شود نمی تواند او را نجس سازد، زیرا به دلش راه نمی یابد بلکه به درون شکمش می رود و سپس دفع می شود. عیسی به این سخن همه خوراک‌ها را پاک اعلام کرد. خوک هم میشه خود. یعنی او ادامه داد آنچه از درون آدم بیرون می آید آن است که او را نجس می سازد، زیرا این هاست آنچه از درون و دل انسان بیرون می آید: افکار پلید، بی‌عفتی، دزدی، قتل، زنا، طمع، بدخواهی، حیله، هرزگی، حسادت، تهمت و تکبر و حماقت. این بدی ها همه از درون سرچشمه میگیرد و آدمی رو نجس میکنند. ما چقدر راحت بود گفتم خب عیسی مسیح یک کمی مثلا یا هر چی یه چیزی به ما نشون بده، ما این کینه داریم داخلمون، یه بمالیم این کینه بین بره. چقدر عالی بود. ولی میدونید چقدر مشکل این چیزایی که اینجا میگن، تمام این چیزایی که گفته میشه از بین بره، ولی خداوند قادره با خون خودش، همین که ایمان آوردیم از به وسیله روح القدس، این صیقل میده، یواش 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 دلخوره رو میگیری، مسائل میگیری، فلان ها رو میگیری، یواش یواش آدم متوجه میشی که توجه داشته باشین تمام این دلخوره ها، تمام این مسائل که هم بره دردام یواشش کم میشه. میدونین باید ازشون صحبت میکنیم. ما مثال میگفتید مثلا خود حالا خوب نیست، سردرد میگیره، ولی حالا ورزش میکنم سردردم خوب شده، چون عضلاتم خوب شده. میدونین چرا عزیزان؟ عضلات قوی شده، عضلاتی که باعث میشه سردرد داشته باشیم. داخل هم همینطور، داخل که قوی میشه عزیزان افکار آدم درست میشه، ما تحمل داره و اینکه میتونه فکر کنه. به محض اینکه من و شما میتونیم فکر کنیم، دلیل برای خودمون بیاریم، خداوند همون استقامت و فهم به آدم میده که میتونه خیلی کارها رو، برای هم میگن بدن بشر، ذات بشر قادر خیلی کارها بکنه که دکترها قادر نیستن انجام بدن. من از این صحبت نمی‌کنم عمل احتیاج داریم عمل نکنیم، نه، یه چیزایی باید بشه ولی ما قادر هستیم از همه اینها عزیزان از داخل شروع بشیم. یوحنا بخش 18 آیه 29 تا 32 ادامه میدیم. پس پیلاطوس نزد ایشان بیرون آمد و پرسید این مرد را به چه جرمی متهم می‌کنید؟ جواب داده شد اگر مجرم نبود به تو تسلیمش نمی‌کردیم. هیچی نمیگن، این آدم بیگناه عیسی مسیح کاری نکرده. پیلاطوس به ایشان گفت شما خود را ببرید و برابر شریعت خویش محاکمه کنید. یهودیان گفتند ما اجازه اعدام کسی رو نداریم. توجه داشته باشید، اونا فقط میتونستن سنگسار کنن، چون و سنگساری رو رومیا گفته شما نمیتونید کسی رو سنگسار کنید. متوجه هستی؟ یعنی دیگه میتونستن قضاوت کنن ولی نمیتونستن این کارها رو انجام بدن یا اعدام کنن. بنابراین میگه بدین سان گفته عیسی در مورد چگونگی مرگی در انتظار شد به حقیقت پیوست. ببین عزیزان، دقیقاً عیسی مسیح زمانی به این دنیا آمد که باید این چیزها صلیبش اتفاق بیفته. همه اینا پیشگویی شده بود و توجه داشته باشیم. ببینید درست همون برنامه ها عیسی مسیح تکرارا خودش و عهد عتیق، کتاب اشعیا، کتاب های دیگر که هم بعداً صحبت خواهیم کرد، از این صحبت میکنه که عیسی مسیح خداوند بر روی صلیب جان خواهد داد به خاطر گناهان ما عزیزان. و حتی میگه هیچ دونه در روی صلیب میخواستن که اشخاص زودتر بمیرن، استخوناشون رو میشکوندن که استخون پا رو که میشکوندی دیگه میومدی پایین دیگه تا پا
میخورده میتونستی نفس بکشی، به محض استخون پاره میشکوندی دیگه هیچ قدرتی نبود، میامدی پایین خفه میشد و طرف زودتر میمون. ولی توجه داشته باشین، حالا با هم بعدا مطالعه میکنیم میرسیم بهش، حتی هیچ کس استخوان‌های عیسی مسیح رو نشکون طبق نوشته‌ای که باید میشد. حالا توجه عیسی مسیح خودش این رو تکرارن، ولی من فقط این آیه رو براتون میخونیم. متی آیه 20 آیه 17 تا 19 میگه هنگامی که عیسی به سوی اورشلیم میرفت، در راه 12 شاگرد خود را به کنار برد و به ایشان گفت اینک به اورشلیم میرویم و در آنجا پسر انسان را به سران کاهنان و علمای دین تسلیم خواهند کرد. عیسی مسیح خداوند حدود شاید 1 سال قبلش اینو به شاگردانش گفت. آنها او را به مرگ محکوم خواهند نمود و به اقوام بیگانه خواهند سپرد تا استهزا شود و تازیانه خورد و بر صلیب شود، اما در روز سوم برخواهد خاست. پیشگویی که عیسی مسیح کرده و عهد عتیق که همه اینها برپا شد. یوحنا بخش 18 آیه 33 تا 35 ادامه میدیم. سپس پیلاطوس به کاخ بازگشت. در اینجا نگاه کنید 4 تا سوال داره پیلاطوس از عیسی مسیح. این اولین سوالی که میکنه. میگه سپس پیلاطوس به کاخ بازگشت و عیسی را فرا خواند، به او گفت آیا تو پادشاه یهودی؟ عیسی پاسخ داد آیا این را تو خود میگویی یا دیگران درباره من به تو گفتند؟ عیسی مسیح خداوند بعضا به من میگن که چرا ما از شما سوال میکنی، شما جواب ما رو با یه سوال میدی. گفتم برای اینکه خداوند عیسی مسیح رو خوب شناختم. نیقودموس میاد پیش عیسی مسیح خداوند، ازش تعریف میکنه. عیسی مسیح میگه تو احتیاج داری تولد تازه پیدا. این سوال نکرده ازش. خب ولی عیسی مسیح جواب به احتیاجات اون میده. اصولا ما هم همینطور، اگر سوالی داریم بهترین راهش اینه که جوابش رو من با سوال میدم، برای اینکه یه چیزی از درون برخواسته که باعث شده این سوال رو بکنی. درسته؟ چون میخوای اون سوالی که داری میکنی ببینی اصلش از کجاست، از چشمه گرفته. با توجه داشته باشی همه از کجاست؟ از درون. خب یه چیز پیش اومده که اثر کرده به درون آدم، داره سوال میکنه. اگر اثری نکرده بودی چرا سوال داری میکنی؟ خب یا اینکه مثلا عصبانی از خداوند هست، یه چیزی هست. همیشه یادتون باشه عزیزان، موقعی که ما سوالی داریم میکنیم، درسته نه منظورم از نظر کتابی میگم، از زندگی شخصی خودمون، اصولا چیزی که در زندگی ما اتفاق افتاده و درون ما رو داره زجر میده، بنابراین میام سوال میکنم. مخصوصا یه چیزی که به کلام خدا بیشتر میخوره و خوشا به حال کسی که میره کلام خدا رو میخونه، خداوند خودش جواب تمام این سوالا رو میده. همه این سوالا رو میده. نه اینکه مثل فال واضح میکنیم. همون کتابی که داریم میخونیم، همون کتاب یوحنا داریم میخونیم، همینطوری ادامه بدیم. میرسیم به اینجاش میگیم آخه اینجا اصلا به اینجا چیکار داری؟ نگاه بکنی همون سوالی که امروز ما داریم همونا عزیزان خداوند جواب میده. خب نگاه کنین اینجا عیسی مسیح جواب نداد بهش. گفت آیا تو خود میگویی یا کسی دیگه تو گفته؟ این سوال اول جواب داد. متی آیه 2 آیه 1 تا 3 چون عیسی درون هیرودوس عیسی دوران هیرودوس پادشاه در بتلهم یهودیه دنیا آمده، هان چند موقع از مشرق زمین به اورشلیم آمدند و پرسیدند کجاست آن مولود که پادشاه یهود است، زیرا ستاره او را در مشرق دیده ایم و برای پرستش او آمده ایم. 100% پیلاطوس این رو شنیده، میدونست، متوجه است، این شنیده بوده در این دوران زندگی از کسانی دیگه شنیده بود که یک پادشاه یهود میخواد به این دنیا بیاد. توجه داشته باشین
اینجا کی اومده گفته عیسی مسیح شاهد پادشاه یهوده؟ موقعان که از مشرق زمین اومدن. یعنی چی؟ از ایلام اومدن. از کجا هست؟ از پرژیا اومدن. اینها اومدن که گفتن عیسی مسیح پادشاه یهوده و عیسی مسیح خداوند پادشاه یهودم بود. ولی عزیزان پادشاهی نبود که حالا میبینیم که بیاد پادشاهی کنه در این دنیا. اومده پادشاهی که از نظر روحانی و قلبها و درون پادشاهی کنه. و اتفاقش هم که میبینید تا حالها میلیاردها نفر ایمان آوردن. و نگاه کنین کشورهایی که پادشاهی او برقراره هنوز کشور امنیه. هنوز جاییه که میلیاردها نفر آرزو دارن بیان جای من و شما بشینن. میلیارد. نه اینکه فقط بیان تو آمریکا، بیان خداوند رو بشناسن. و این شانس و این واقعا میگم، حالا شانس میگم، این خداوند بخت رو برای ما باز کرده که بتونیم بدونیم. و واقعا میگم در تمام این چندین سالی که اینجا هستم عزیزان، همش دارم فکر میکنم بزرگترین افتخاری، بزرگترین چیزی که در زندگی شخصی من اتفاق افتاده شناختن عیسی مسیح خداوند. مسائل فراوان، دردسرها فراوان، هر چی که دلتون بخواد همه چی هست. دیدین گاهی موقع تو اینستاگرام اینا میادش، اینجا چی بهش میگن؟ واقعا بردگی صنعتی دیگه، میدونین که شما. ولی خب این احتیاج نداره اینجوری ما فکر کنیم. خدا رو شکر حداقل امنیم. خدا رو شکر میتونیم خداوند رو بشناسیم جایی که نمیتونستیم بشناسیم. آخرش خلاصه ما یه جا باید تموم کنیم دیگه، درسته؟ حالا میتونیم فکر اینجا باشیم، اینجا باشیم، اینجا باشیم، حقم داریم، بایدم باشیم، دلهوره داریم، فلان داریم، ولی یک کسی بعد به ما تسکین بده این دیگه، نه مادر هست، نه عمه هست، نه خاله هست، نه عمو هست، نه فلان هست. تلفن بزنیم به این تلفن میزنیم، خودش هم بدبختی داره. همه نگاه بکنی دردسری دارن. متوجه هستی؟ برای اینکه کشوری که برای این ساخته شده، ولی خوشا به حال کسانی که عیسی مسیح، عزیزانی که دیروز اینجا بودن، دیدن این خانوما واقعا هر چی بین اینا میبینین همینن. من باهاشون الان 22 سال زندگی میکنم و ایمانداران دیگه در کلیساهای دیگه، اینا ما میگم بیغین. آخه چجوری میشن یه خانواده با 5 تا بچه دارین اجاره زندگی میکنی، از این اجاره به اون اجاره؟ آخه یه چیز آقا شما بیغین، به قول ایرانی هم میگیم یه چیزی مریضن اینا. الان تازه میفهمن با من مریض بودم، الان من مریضم که اینجوری فکر میکنم. و زندگیشون داره میزنه، خوشحالن. چجوری؟ چگونه شما اینقدر خوشحالی؟ میدونین چرا عزیزم؟ به خاطر که به این دنیا نچستن. دنیا بسیار کوتاهه. قبول ندارین؟ بعدن که خود سنتون بره بالاتر متوجه میشیم. 72 سال میاد، 90 سال به امید خدا میاد. حالا تا اون زمان خواهیم دید. عزیزانی که خود سن گذشته خود آدم لبخند به یادش که بله میگذره، مثل سریع میگذره. در هر صورت یوحنا بخش 18 ادامه میدیم، آیه 35 تا 36. پیلاطوس پاسخ داد، به جواب عیسی مسیح داد، مگر من یهودیم؟ هیچ جوابی نمیده. قوم خودت و سران کاهنان تو را به تسلیم کردن. چه کردی؟ سوال دومش به عیسی مسیح گفت تو چی کار کردی که اینا این کارو میخوام بکنم؟ عیسی پاسخ داد. در اینجا عیسی یه جواب داد. پادشاهی من از این جهان نیست. اگر پادشاهی من از این جهان بود، خادمانم می جنگیدن تا به دست یهودیان گرفتار نیام. اما پادشاهی من از این جهان نیست. دوباره گفت اما پادشاهی من از این جهان نیست. یوحنا بخش 6 آیه 14 و 15. مردم با دیدن این آیات که از عیسی به ظهور رسیده گفتند به راستی که از او همان پیامبری است که میباید به جهان بیاید. عیسی چون دریافت که قصد دارند او را برگرفته به زور پادشاه کنند، آنجا را ترک گفت و بار دیگر تنها به کوه رفت. این بعد از اونی که زمانی که 5000 خانواده‌شون را غذا داده بود، عیسی مسیح رو می‌خواستن پادشاهش کنند اینجا. عیسی مسیح دستشون رفت چون نمی‌فهمیدن. چرا؟ میگم پادشاهی، منم که واردم، پادشاهی شکم ما بشون، به ما برسون، ما را آزاد بکن. ولی عزیزم باز
هرچی بخوریم گرسنه میشیم، هرچی قصه بخوریم بیشتر درد داریم، هرچی این ور اونورش کنیم اینجاییم، خجالت داریم برگردیم خونمون هرچی هم سخت باشه. پس هر کاری باید بکنیم اینی که چی اجازه بدیم خداوند در زندگی ما عمل کنه. هیچ راهی نداریم. خداوند کمکی میفرسته، خداوند کمکی میفرسته عزیزان، نمیذاره ما تنها باشیم هر کوچکترین. ولی مهم اینجاست که ما به او اعتماد کنیم. موضوع اینجاست که واقعا هیچ کس نمیتونه بگه چگونه میتونیم، شخصیه. در هر کدوم از ما اشخاص مختلفیم. ایمان یه چیزی نیستش که بشه تزریقی کرد، تزریق نمیشه کرد، ولی با گوش دادن کلام خدا، با خوندن کلام خدا، نه اینکه بخونیم ببینیم آقا این چه فال میگه، بخونیم واقعا ببینیم خداوند چی با ما میخواد صحبت کنه. برای همین یک کتابی رو باز میکنیم میخونیم. ما در اینجا همینطوری. شاید بعضی موقع بگن آقا تو بورینگ، میتونی یه چند تا داستان بگو، فلان بگو، یا خود فلان کنیم، بگو ما چیکار بکنیم فردا مثلا. بعد میشه سایکولوژی عزیزان. کلام خدا بهترین راهش چیه؟ ادامه میدیم. به خوش احوال کسانی که دوباره میخونن ببینن خداوند با شما چی صحبت میکنه. یوحنا بخش 18 آیه 37 ادامه میدیم. پیلاطوس از او پرسید، این سوال سوم، پس تو پادشاهی؟ عیسی پاسخ داد، تو خود میگویی که من پادشاهم. باز جوابشو نمیده، میگه تو خودت میگی. من از این رو زاده شدم و از این رو به جهان آمدم تا بر حقیقت شهادت دهم. آخرش عیسی مسیح رسید به جایی که بعد پیلاطوس احتیاج داشت بشنوه و من به شما آمدم بر حقیقت شهادت دهم. پس هر کس که به حقیقت تعلق دارد به ندای من گوش فرا میدهد. پس ما به دنبال حقیقت بودیم عزیزان. حالا به هر دلیلی خدا ما رو صدا کرده، میدونست که ما به حقیقت رو میخوایم بشنویم. حالا تا چه حد این حقیقت رو میخوام بپذیریم بستگی به خودمون داره. ولی خداوند کارش انجام داده، گفته من شما رو صدا میکنم به هر وضعی است، میارم تا حقیقت رو بشنوین و هیچ نوع به قول معروف دلیلی نداشته باشین که بگه آقا من نمیخوام بدونم. از چی میترسی؟ دولت؟ نه. همسایه؟ نه. پسر خاله، پسر عمو، پسر دایی؟ نه. بله. ولی هیچ کاری به تو نمیتونم بکنم. چرا؟ برای اینکه اونها هیچ کسی نیستش که من به شما رو به جای، هیچ کسی من نداشتم. خدا رو شکر که دست ما رو بخواد بگیره به جایی برسونه. خداوند این کارو میکنه. حتی ببینید عزیزترین کسی که الان شما میبینید عزیزم، امکان بسیار زیاد داره فردا دشمنان هم دیگه، یعنی شما نیستیم، اونا هستن. من قول به شما میدم بسیار. همه دوستان زغرجوی مدت اینجا میدونه، برادر میخوارن هستن. اصلا نمیدونیم چی. به خاطر اینکه هر کسی هر کاری در این دنیا میکنه انتظار داره یه چیزی برگشت داشته باشه. من یکی رو دوست دارم، محبت میکنم، پدر مادر انتظار داره از بچه ها. چجوری میشه که نه؟ خیلی پدر مادر ها دارن. متوجه هستین؟ خلاصه ته دل یه چیزی هست، ولی خداوند هیچ انتظاری نداره، فقط میخواد برکت بده، محبت کنه. او قادر انجام بده. هر کسی رو میتونه پیدا کنه، هر جایی رو میتونه پیدا کنه، هر کاری که بخواد بکنه. من همش میگم خداوند شکرت. اولی از کجا شروع میشه؟ به خانومم میگم کجا باید من میرفتم؟ یه فرشته، یک شخصی. واقعا نمی خانومم موندم هنوز خانومم مال کجاست. واقعا این جدی دارم بدون. پس میگم خداوند پیداش کردی برای من. چی شد؟ یه آدم عجیب غریب. اون موقع متوجه هستین تا یه مدت زیادم همینطور متوجه این آدم امینی بودم در ازدواجم، اخلاقا خوب بودم، ولی خب اذیت می‌کردیم دیگه. میگم جاز بزنیم، نمیخوام این کارو بکنیم، میخوام بریم جاز می‌خریم این کارو بکنیم، بریم خواننده‌ها یه خود بزنیم، بریم حالا می‌خوام کمی خوش بگذره. نصفش هم میدم فایده نداره، یه ما دو ما می‌زدیم میدیم با زن و بچه. ما این کار نیستیم هیچ. دوباره میرفتیم می‌خوام این کارو کنیم تا خداوند ما رو صدا کرد و آخرش اومدیم در سال 96 یه خدای کمتر، نمیگم کاملا، ولی کمی مطیع‌تر شدیم. پس میگه اونی که به ندای من گوش فرا خواهد داد، که من و شما عزیزان
حقیقت رو میخوام بدانیم. آن که این را دید و شهادت میدهد تا شما نیز ایمان آورید شهادت او راست است و او میداند که حقیقت را میگوید. عیسی مسیح است که حقیقت رو میدونه. یوحنا بخش 18 38 تا 40. پیلاطوس پرسید حقیقت چیست؟ چون این را گفت باز نزد یهودیان بیرون رفت. توجه کنی آخرین سوالش. پیلاطوس پرسید حقیقت چیست؟ اون گفت تو باید حقیقت رو بدونی. گفت حقیقت چیست؟ چون این را گفت. توجه کنی اصلا وان است جوابش بگیره. فوری رفت بیرون. چون این را گفت باز نزد یهودیان بیرون رفت. به آنها گفت من هیچ سببی برای محکوم کردن او نیافتم، اما شما را رسمی است که در عید پسخ یک زندانی رو برایتون آزاد کنم. آیا میخواهی پادشاه یهود رو آزاد کنم؟ یا پاسخ آنها در پاسخ فریاد سران دادن او را نه، بلکه باراباس را آزاد کنید. اما باراباس راه زد. گفتن عیسی مسیح را ببرین. کی گفت؟ ملایان شروع کردن، معلومم سیاه لشکرم کردن این کار دیگه. عادت داریم باش، متوجه هستیم. حقیقت چیست؟ پیلاطوس اصلا صبری نکرد که بفهمه حقیقت چیست. ما هم به وقتا از زندگی اون بشر دوست نداره حقیقت رو بدونه. میدونید این دنیا ما با حقیقت امروزه، حالا یک زمانهایی میشد، الان مردمی که قبلا حالا میگم اون زمانها در ایران بود با حقیقت خیلی زندگی میکردن. با حقیقت ملت قبول کرده بودن که این حقیقت زندگی ازن اعتماد میاره. نگاه میکنی این شخص رو حقیقی میبینی به هم اعتماد میکنی. یخچال میره برمی داری میای میگه حالا قسطی پولش بده. میرم غذا رو میخوری یه ماه متوجه، بعد آخر ماه بابا میره مثلا آقا جون میره گفت همه رو ریزه همه رو نوشته. آقا جون گفت مثلا احمد آقا مسئله ای نیست قربان این حرفا چه؟ نه آقا نمیشه که آقا خواهد بگه حقیقیه. آقا جون هم میذاره چی بشه اینقدر. اینا حقیقت بود، درسته عزیزان، ولی حقیقت یواش یواش از بین رفت. به نظر من یه مقدار زیادی از کشور ما شروع شد انگار. متوجه هست؟ نگاه بکنی همه چی از 50 سال، از 40 خورده سال همه چی عوض شد. نه منظورم از ایران شروع شد، به خاطر این اتفاقی که در ایران افتاد دنیا تقریبا همه چی عوض شد. بعد یواشاش کامپیوتر اومد، این اومد، اون اومد. الان حقیقت چیه؟ حقیقت چیست؟ فیسبوکه؟ نه آقا اینترنت چیزای مختلف داره، من شما حتی نمیدونیم چیزا هست. من الان به یه نفر گفتم آقا عکس تو فیسبوک دارم. ما فیسبوک نیستیم آقا جون، ما آمریکایی بود. گفت من خیلی وقت فیسبوک نبودم. گفتم پس کجایی؟ گفت اصلا یه اسم دیگه گفتم چی بود دیگه ما نمیدونستیم چیه. گفتم نه بابا فیسبوک منم نگاه نمیکنم، ایمیل میادش تو ممکن مثلا فامیل فلانی هستی مال شما میاد بالا، متوجه هستی. نمیدونم الان اینستاگرام فکر کنم هم استفاده میکنه. آره خب بعد دیگه در اصل ما باید شروع کنیم یواشاش استفاده کنیم ازش. ولی خب اینستاگرام خیلی خوب، چیزای الاغ و گاو و گوسفند اینا دوست دارم، من برام میفرستن تون در اصل میدونن چی دوست داری. ولی عزیزان حقیقت چیست؟ خودت حقیقت چیست؟ من الان قول میدم شما هر کدوم از ماها راجع به یه چیزی صحبت میکنم، هیچ کدوم نمیدونیم حقیقت چیه. و یه جایی باید حقیقت زندگی رو ما پیدا کنیم. میتونید تمام عمرتون با یه برادر خواهر زندگی کنید، سر یه ارث میاد بابا این داشت خودشو بر ما میکش، همش $5000. تو که میلیونری دیگه، $5000 چیه بدش که بره؟ نه بابا حقمه، من 2 برابر تو 1 برابر، من مردم بابا کامان. $5000 تو لاستیک ماشینت گرونتر از اینه، ولش کن. نه آقا حقمه.
میگه این خونه این نمیره. میگم چی شد؟ پارتی میداد خونش دم دریا، میگم هیچ کی دیگه نمیره. چی شد؟ خواهر برادرها به هم ریختن. چی بود؟ یه خونه نمیدونم تو کجاست، پایین شهر، اسم خوبی داره، اون پایین ماینا داره خونه، فکر کنم ممکن مثلا پول امروز 50,000 تومان نه 30,000 تومان 40,000 دلار نشد، 40,000 دلار نشد، تقسیم بندی خلاصه این حرفا حقشون رو به هم میخواستن بگیرن. حقیقت رو دارن، حقیقت مال منه، هیچی همش باید. حقیقت هم بینشون، حقیقتی که بینشون اون دوستی و رفاقت بود از بین رفت. یوحنا بخش 5 آیه 20 همچنین میدانیم پسر خدا آمده به ما بصیرت بخشیده تا حق را بشناسیم و ما در او هستیم که حق است، یعنی در پسر او عیسی مسیح، اوست خدای حق و حیات جاودان. شنیدیم همه میگن منتظر باش که خانوما رو که نمیگه برای آقایون حور پری یه روز میگیری گیرت میاد. خانوما هم خلاص حالا خدمتگزار هستن، در هر صورت حق میگه یک روزی تو حق را خواهی دید و خواهی شناخت. در این جهان سخت عزیزان، ولی یک روزی خواهیم دید. یعنی وجود داره اون زندگی ابدی که واقعا بتونیم لذت ببریم از زندگی، اون زندگی کوتاهی که در این دنیا داریم. حقیقت چیست؟ چند تا چیز براتون میگم. چگونه میتوان استاندارد سالم و آزادی برای زندگی در این جهان داشته باشیم؟ ما چجوری میتونیم، چگونه میتونیم بدون دانستن حقیقت است؟ با به جا آوردن 10 فرمان میتونیم، حالا میخوام مثلا زندگی داشته باشیم، میگیم 10 فرمان انجام بدیم. 613 تا فرامین دیگری هم در عهد عتیق اومده که خدا به یهودیان داده. بله ما میتونیم اینها رو بخوام حقیقت رو پیدا کنیم، میتونیم خدای زنده رو بشناسیم و حق را بدونیم با انجام دادن این میشه چقدر 623 تا قانون. آیا عهد عتیق یهودیان تونستن انجام بدن؟ حالا ما میگیم 600 تاش انجام دادن، 13 تاش نتونستن، چی میشه؟ مثل هیچی، مثل زنجیر دیگه ایزن به هم خورده، نمیتونن. متوجه هستیم؟ پس نمیتونستن، پس ما این کار رو نمیتونیم بکنیم. هر روز کلام رو بخوان. بعضی اینجوری میگن میخوای حقیقت رو بدونی، هر روز کلام رو بخون، در دعا باش، هفته چند بار به کلیسا برو، راستگو باش، حقه باز نباش، دست نزن، نخور، نگاه نکن، آنجا نرو و میلاد جون حالا پایین میرم و ادامه داره همینطوری. حالا در افکارم داره میدوه چیزایی که داریم میخواد. درست توجه داشته باشین. آیا میشه حقیقت رو با این کار رو انجام داد، به دست آورد؟ بله یا نه؟ اگر هر روز کلام بخونیم، در دعا باشیم، هفته چند بار به کلیسا بریم، راستگو باشیم، حقه باز نباشیم، دست نزن، نخور، نکن، آنجا نرو، بوم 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 بره، ما حقیقت رو میتونیم پیدا کنیم، حق رو متوجه بشیم. فکر نکنم ایزا. برای اینکه نمیتونیم این کارا رو بکنیم. چجوری میشه دست نزن؟ چجوری میشه نخور؟ چجوری نمیشه؟ آقا یه چیزی باید باشه که موافق تمام این چیزها باشه که بتونه آدم حکمت بده که کجا بره کجا نره. میدونی، یعنی نه اینکه جلوگیری بکنه، بدونی آقا اینا پوچه، این تموم میشه، این تموم میشه، این از بین میره، اون فلان میشه. متوجه هستی چی میخوام بگم؟ نرو، برو. پس چه باید کرد؟ چه کنه؟ بهتره بگیم حقیقت کیست؟ اشتباس گفتن حقیقت چیست؟ حقیقت کیست؟ عیسی مسیح خداوند. چرا؟ ما میخوام حقیقت رو پیدا کنیم دیگه، درسته؟ میخوام این کار رو نکنیم، این کار رو بکنیم. چیست رو نمیشه واقعا
بهش برسی، هی ادامه داره، یکی دیگه یه چیز دیگه می‌نویسه، یه چیز دیگه میشه، باید پیداش بکنی، بگی آقا این حقیقت کیه، بعد ببینی حقیقت کجا زندگی میکنه و اون چه جوری قادره حقیقت رو در ما متوجه هستی. مثل یکی بگی آقا این ذات من کاملا عوض شده، پس کیست؟ پس اون حقیقت کجاست؟ در به ایمانداران به مسیح که روح القدس رو در درون دار. آخرش همه گشتن دنبال حقیقت. پیلاطوس گفت حقیقت چیست؟ عیسی مسیح جوابش نداد. چون چیه؟ چون نمیتونست بفهمه. گفت من برای همین حقیقت به این جهان اومدم که شهادت بدم. به تو شهادتش میدم ولی نمیفهمی. تنها راهی هستش که بعد میگن آقا معنی نداره پدر، پسر، روح القدس. عزیزان اگر فقط پدر هست که خب خدا خیلی قبول دارن خدا، متوجه هستین. بعد یه سری پیغمبر و امام و اینا میان، متوجه هست اینا به آدم باید بگن آقا چیکار کنی چیکار نکنی فلان کنی که بشر نتونسته. درسته؟ بعد فکر کنین حالا اومد و دیگه عهد جدید اومد، عیسی مسیح خداوند روی صلیب جان داد و رفت، تموم شد، کلام خدا رو نوشتن. ولی بعدش چی؟ این حقیقت این توه ولی حقیقت زنده نیست. تنها راهی که هست پدر، پسر، روح القدس به عقل درست در میاد. عیسی مسیح گفت چیه؟ پدر که به آسمان هرگز به این جهان نیامده. عیسی مسیح مثل یک بچه، یک طفل به این دهان اومد که یکی شک نکنه بگه آقا این نکنه نمیدونم به روح فلان. آقا روح نیست، یک شخصه که به وسیله روح القدس که شخص هستش که تمام خدا بودنش کنار گذاشته، به وسیله روح القدس چیه هدایت شده. متوجه این که چیزهایی که نوشته، چیزهایی که گفته، میگه اینا همش حقیقته. چرا؟ برای اینکه بعد گفته من میرم، روح القدس میاد با شما خواهد بود و در شما خواهد بود. من فکر نکنم دیگه اضافه کردم، نه. در یوحنا بخش 14 با هم مطالعه کردیم. پس میگه هم در شما خواهد بود هم با شما خواهد بود. پس حقیقت در من و شما زندگی میکنه عزیزان. فقط ما باید اجازه بدیم حقیقت عمل کنه. فقط اجازه بدیم عمل کنه. هیچ راهی دیگه نداریم. میگین خیلی سخته، اصلا سخت نیست. چطور یه تلفن میشه؟ انقدر این یه دونه تلفن یا یه خبر میتونه سالها ما را عذاب بده، ولی سخته برای ما. پیامی که خدا به گوش ما داده، اگر چجوری خدمتتون میگم، البته باز به هدایت روح القدس، موقعی که روح القدس اجازه میده، من هیچ که تزریقی نیست، فقط هر شخص به پای خودش میده. یه موقع در گرفتاری ها هست، در خوشی ها هست، در دردسرها هستش، در زندگی بی‌معنی هستش. اصلا گاهی موقع هیچ دلیلی به دلیل دیگه نیست. متوجه هستین؟ ولی خوشا به حال کسی که اجازه میده. یکایی که ما الان اینجا هستیم تصمیم گرفتیم اینجا باشیم، درسته؟ کی اجازه داده؟ خودمون اجازه دادیم بیایم دیگه، درسته؟ فردا میتونیم این اجازه رو بدیم، درست آدم کار باید بکنیم اجازه نداریم، اینا هستش، درست اینا رو. ولی خدا میدونه، خدا در حال حاضر اجازه داده ما در این موقعیت باشیم. چرا میدونه اگر خارج از این موقعیت باشیم که ما حاضر نیستیم حقیقت رو دریافت کنیم. عزیزان خیلی عزیزانی اومدن رفتن، بسیاری عزیزانی اومدن که واقعا خدمت کردن، واقعا من میدونم 100% از ته قلبشون خواسته هاشون هستش که با عیسی مسیح باشن، خدمت کنن، به ایرانیا خدمت کنن، به فلان باشه، ولی نگاه بکنی بعد از یه مدتی فراموش میکنن اصلا یه همچین چیزی وجود داره. قولهایی که به خدا دادن قبول بکنن. از آن خدا کار نیست کمر کسی رو بزنه. خداوند در عیسی مسیح خداوند این نیست. ولی مهم اینجا هستش ما به عنوان ایرانی، من میگم آقا جون، من هر موقع نجات پیدا کردم، یه خود دیگه وضع زندگیم درست شده، این حرفا میخوام برم کلیسای آمریکایی،
برم راحت برای خودم بشینم، نه کسی من کار داره، نه کسی من چپ چپ نگاه میکنه، نه کسی از من سوال داره، نه کسی انتظاری از من داره. من میرم واقعا هم همچون خداوند رو میپرستم، میام خونم برای خودم راحتم، تا یه هفته دیگه برمیگردم. نمیگم وسط راهم نه، خداوندم دوست دارم، اونجا میرم، واقعا به کلیسام هم علاقه دارم، همه اینا درست. ولی اگه همه ما این فکر بکنیم، اگر یهودیان و بقیه همه این فکر رو میکردن، اون 12 شاگرد و بقیه خانم ها آقایون کسانی که بودن این فکر میکنن، مسیحیت به اینجا نمیرسید هرگز عزیزان. میرسید؟ خیر. پس یکایی که ما عزیزان این همه شکایت میشه، چیز میشه، ایران اینجوری، کشور اینجوری، اون اینجوری، اون اینجوری. عزیزان یکی باید از درون یاری بده به بقیه. متوجه هستین؟ هر کاری که آدم میتونه در هر صورت انجام بده. خدا من متشکریم از کلامت که تو هستی، حقیقت که در مایی و میتونیم با حقیقت تو زندگی کنیم. یعنی چی؟ به خاطر اینکه تو از هر چیزی که در این دنیا هستش حقیقی هستی، حقیقت در دست توست و تو قادری از ما که در حقیقت تو با زندگی که تو حقایق وجود داره میتونیم عمل کنیم. خداوند بدونی که ترس و واهمه‌ای داشته باشیم، خداوند تو راه زندگی ما رو صاف خواهی کرد، راه زندگی ما رو باز خواهی کرد و ما تحمل خواهی داد. خداوند بتونیم هر چیزی رو با صبر و حوصله جلو بریم. خداوند بتونیم زمانی رو در حضور تو بایستیم و بگه ای فرزندم خوش آمدی. همه رو امروز خداوند در نام قدوس تو میطلبیم و عزیزان رو یکایی که برکت بده، هفته پر برکتی در پیش باشه خداوند، تا برمیگردیم و تو رو دوباره پرستش میکنیم. همه رو به نام قدوس عیسی مسیح میطلبم. آمین. شام خداونده. بله. امروز اول